اگه تو هم همین الان یه چیزی داره توی دلت سنگینی میکنه، این داستان برای تو. یه روزی اونم فقط جان کوسوک بود. بس میگی ادامه میدم. داشتن یه رویا توی یه اتاق تاریک. گاد چه حرفایی داری میزنی؟ بالاخره یه آژانس شما رو قبول میکنه. بعد که وارد اون میشید، اول که توی اون تست کارآموزی قبول بشید. بعد که توی تست کارآموزی قبول شدید، نزدیک 33,000 نفر کارآموز وجود داره، یا حالا بیشتر یا کمتر، عددشون نمیگم که دقیق میگم، اما در همین حد زیاد. و از بین اونا فقط 1.5% آیدل میشن. یعنی شما اولش اینجوری که وای بفرستم تو رو خدا یا آنجاست منو قبول کن. آژانس که قبول کرد، دعا میکنی، آرزو میکنی که کارآموز بشی. کارآموز که شدی، دعا میکنی که جز اون 1.5 نفر بشی. جز اون 1.5 نفر میشی، دعا میکنی که آیدل بشی. آیدل که شدی، دعا میکنی که دبیو کنی. دبیو که کردی، دعا میکنی که دیده بشید. الکی نیست که من اومدم از قبل از سئول تک تک اعضا دارم شروع میکنم تا برسیم بعد از دبیو. چون همه اینا این همه فلسفه داره، این همه شرایط و اتفاق و تصمیم داره. موندم چجوری داشتید و فقط چسبید به موفقیت. شما چه به عنوان یه غیر آرمی با شنیدن همچین شرایطی امیدوارم که براتون الهام بخش باشه و بتونه بهتون کمک کنه. و به عنوان یه غیر آرمی هرچی اطلاعات بیشتر راجع به BTS، جذابیت و لذت بیشتر. چون اینو میدونم که تمام آرمیا، مخصوصا نیو آرمیا، همش دلشون میخواد که چیزای جدید راجع به BTS بدونن. و خب هرچی میریم جلوتر باز این محتوایی هست که راجع به BTS شما ندیدید. اما این راجع به BTS نیست، این راجع به تصمیم‌هایی که گرفتن و ارزششون و مهم بودنشون به نظرم واقعا از اونا بیشتر و بهتره. واسه اینکه این قسمت رو بهتر درک کنید، واقعا لازمه که از شرایط یک کارآموز ساده بودن بهتون بگم تا درک کنید که چجوری هم اونجوری کارآموز باشید، هم توی همچین شرایطی باشید و از اینا عبور کنید. کارآموز بودن اینجوریه که شما باید تمرین کنید، اما به خاطر اینکه بدنتون روی فرم باشه، به شدت غذا کم بخورید و فکرش رو کنید کسی که ساعت 10 صبح شما باید از خواب بیدار شید، برید و نزدیک تا از 10 صبح تا 10 شب نزدیک به 12 ساعت تمرین رقص و همچین چیزایی داشته باشید و از 10 صبح تا 4 صبح دیگه تمرین آواز داشته باشید. همچین کارایی 12 ساعت رقصیدن بدجور آدمو بدجور خسته میکنه. و با وجود اینکه اینقدر خسته ای و دیگه بدنت از هیچ نظر جوابگو نیست، نمیتونی غذایی هم بخوری که سیر بشی و باعث بشه که انرژی بگیری تا بتونی بهتر جلو بری و فقط باید یه مقدار غذای سالاد یا سبزیجات یا سینه مرغ آبپز بخوری. همین. و این واقعا وحشتناکه، واقعا سخت و دردناکه. پس هر کس که حتی تا مسیر کارآموزی هم رفته، حالا چه آیدل شده چه نشده، باید بگیم دمش گرم. سخته، واقعا دمش جان کوسوک گرم. اینا رو میگم که بهتر بتونید اون شرایط اون موقع و تصمیم ها رو درک کنید و به یه درک عمیق‌تر و بهتر برسید. حالا فکرشو کنید که جان کوسوک این شرایط کارآموزی رو داشته، پول نداشته، استراحت نداشته، حتی خودش هم اطمینان نداشته و دیگه خانوادم مادرش اینجوری بودی که برای اینکه پول کلاساشو بده کار میکرده به سختی، به شدت سخت، تا فقط بتونه پول کلاسای رقصشو بده. و جی هوپ هم با همچین شرایطی باز به جای اینکه تسلیم بشه اینجوری بوده که اوکی من پول ندارم پس بروشور پخش میکنم. خانواده‌اش توانایی مالی زیادی نداشتن که بتونن پرداخت کنن و برای همین جی هوپ خودش میگه که توی گانgnam بروشور پخش میکردم تا بتونم این هزینه ها رو در بیارم. و همه این اتفاقا و این شرایط و تصمیم ها راجع به یه نوجوان 16 یا 18 ساله است. ما ترس
یعنی نزدیک شدی بهش، یعنی داری میرسی. کارآموزی خودش هر روز یه شکست جداگونه داره، هر روز یه نفر بهتر از تو و هر شب با یه سوال توی ذهنت، اینکه من واقعا میتونم، من واقعا برای این ساخته شدم، واقعا بهش میرسم یا فقط دارم وقتمو تلف میکنم. عبور از مانع ها توسط جانگ هوسوک. نه پول داشت، نه استراحت داشت، نه اطمینان داشت، فقط هر روز تمرین و تمرین و تمرین. من توی این شرایط بودم، توی این مسیر یوتیوبم و ردشون کردم و الان یعنی تو مسیر کارآموزی جیهوب رسیدم. یعنی الان توی این مرحله با جیهوب هم سطحیم. وقتی که بیگ هیت به جان کوسوک جواب داد، یه انتخاب بیشتر نداشت. اینکه بمونه توی شهر خودش با امنیت یا اینکه بره سمت چیزی که پر از سختی، ترس و هیچ تضمینی توش وجود نداره. واقعا انتخاب سخت و بسیار تا بسیار سردرگم کننده استعداد، اما هنوز هیچی قطعی نبود. ترسی که داشت، شکی که داشت توی وجودش میجوشید، اما با وجود همه اینا میدونین چی قشنگه؟ این که گفت اوکی، یاد میگیرم. رقصیدن برای آیدل بودن کافی نیست، باشه رپ یاد میگیرم. بلد نیستم اما سعی میکنم که یاد بگیرم، چون این رویای منه، نه یه رویای آماده. برای همین این منم که باید بسازمش. خدای هرچی که به حرفا و موقعیت رو فکر میکنی عمیق‌تر، قشنگتر و دردناکتر میشه وقتی که خودتو توی تک تک اون شرایط میذاری. جانگ هوسوک هنوز توی شهر خودش بود، هنوز حتی به سئول هم نرفته بود، اما ذهنش و رویاهاش رفته بودن. اون یه تصمیم گرفت، نه با اطمینان بلکه با ترس. زیبایی تصمیمایی که شما گرفتید و میگیرید یا حتی تصمیمایی که تک تک اعضای BTS توی شرایط مختلف گرفتن، زیباییشون اینه که بدون اطمینان و با ترس اون تصمیم رو گرفتن و الان اینجا وایستادن. پس از تصمیمی که میخواید بگیرید نترسید، مخصوصا اگه از این میترسید که بیاید جلوی دوربین، از این که همه ببیننتون، همه بشناسنتون، از اینکه خیلی ها مسخرتون کنن، بهتون هیت بدن. نترسید، فقط انجامش بدید حتی اگه مطمئن نیستید، چون اون امیدی که دارید، اون باور قلبی که تمام وجودتون رو فرا گرفته، اون چیزی که از عمق وجودت هی داره بهت زمزمه میشه، قدرتش از تمام اون هیتا، اون ترسا، اون نگرانی بیشتره. من بهتون قول میدم. گاد چه حرفایی داری میزنی؟ هنوز هیچ کس تو رو نمیبینه، تو رو نمیفهمه، به یه چیزی مطمئن باشید، اینکه خدا داره براتون الهام بخش و به درد بخور باشه. چون لونووا برای همینه که اینجاست. به عنوان لونووا یه پیام به تمامی کسانی که چه آرمی هن چه غیر آرمی هن دارن این ویدیو رو در سر تا سر جهان میبینن، یعنی یه پیام جهانی از سمت لونووا بخوام بگم اینه. الان شاید یه نفر مثل جیهوب تو همون نقطه باشه، توی همون شرایط باشه، داشتن یه رویا توی یه اتاق تاریک، اونم با صدای بقیه توی سرت، ولی بدون که امید چیزی نیست که از بیرون بیاد و ساخته بشه. امید دقیقاً همون لحظه‌ایه که تو با ترس میگی ادامه میدم. شرایطت اینه، این همه ترس، این همه اتفاق، اما بازم میگی که من ادامه میدم. امید یعنی همین، که همون قدر که میتونه دردناک باشه زیبا هم هست. تو لازم نیست خاص باشی، لازمه که فقط بخوای خاص بودن رو بسازی، اونم با عمل، نه با گفتن.
اگه تو هم همین الان یه چیزی داره توی دلت سنگینی میکنه، این داستان برای تو. نه چون جی هوپه، چون یه روزی اونم فقط جانگ هوسوک بود و تصمیم گرفت. پس تو هم میتونی انجامش بدی. اما این پستمون بالاخره تموم شد. واقعا نمیدونید که چقدر از ضبط کردن این پست خوشحالم و بالاخره تونستم ضبطش کنم و ضبطش رو به پایان برسونم. پس شما هم لطفاً اگر که این پست رو دوست داشتید، ازش خوشتون اومد، تونست به دردتون بخوره یا هر چیز دیگه ای، لطفاً حتما پست رو لایک کنید و از هر قسمت حرفام که خوشتون اومد یا حتی باهاش مشکل داشتید یا هر حرفی نکته چیزی راجبش داشتید، کلا نظرتون رو راجب هر چیزی که دلتون میخواد حتما توی کامنت ها بهم بگید، چون خیلی دلم میخواد نظرتون رو راجب این حرفایی که توی این ویدیو گفتم و راجع به پست بدونم. و لطفاً حتما چنل یوتیوب لونووا رو سابسکرایب کنید، چون حمایت های شماست که میتونه باعث بشه که لونووا بتونه ادامه بده. I love you. میبینمتون.